از بین اسپیکرهای JBL سری ویند به خاطر اینکه کاربرد خاصی داره یکم متفاوته با بقیه. برای استفاده روی دوچرخه، اسکوتر و موتورسیکلت طراحی شده. سلام میلاتلی عزیز، JBL ویند 3 اینجاست. اسپیکری که مختص طبیعتگرداست برای دوچرخه سواری، برای موتور سواری یا حتی اسکوتر. ویند 3 جواز طراحی مختلفی برده، از جمله ردات 2022 که در واقع به گجت هایی داده میشه که طراحیشون هم هوشمندانه است هم نوآورانه. تو طول ویدیو میخوام با JBL گوتیری و همینطور JBL کلیپ 4 هم یه مقایسه داشته باشیم، به خاطر اینکه قیمت این تقریبا 5 میلیون تومانه و اختلاف قیمت زیادی با این دوتا مدل داره، ولی ابعاد و اندازه‌شون یکسانه و حتی تو بخش صدایی هم باید بررسی بشه ببینیم که چه تفاوت‌هایی داره. ولی قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو، همین الان کانال هیلاتل رو سابسکرایب بکنید، این ویدیو رو لایک کنید و واسه اونایی که اهل طبیعتگردی و دوچرخه سواری هستن حتما بفرستید، چون اسپیکریه که ممکنه به کارشون بیاد. گفتم بهتون که این طراحی برای دوچرخه سواری خیلی مناسبه، اما تفاوت اصلی نسبت به نسل قبلی اینه که این قابلیتی داره که این گیره مخصوص دوچرخه جدا بشه و بتونید این اسپیکر رو شبیه کلیپ 4 تنها هم استفاده بکنید. البته تو این حالت هم این گیره پشتی رو داره که میتونید به بند کوله پشتی یا حتی کمربند خودتون متصلش بکنید. اگه هم خواستید روی دوچرخه یا روی موتور بذارید، از این گیره استفاده میکنید و قرارش میدید. از این به بعد میشه اسپیکری که میتونید روی دسته دوچرختون وصل نگهش دارید و دوچرخه سواری بکنید. اما زبان طراحی این اسپیکر هم شبیه کلیپ 4، خیلی به هم دیگه شبیهن. لوگوهای بزرگ، نحوه قرارگیری دکمه‌ها و شکل دکمه‌ها و در کل جنس و متریال هم شبیه. اما یه تفاوت بزرگ هست. کلیپ 4 هر دو طرفش یعنی جلو و عقب پارچه‌ایه، اما توی این مدل یعنی ویند 3 قسمت پشتی اومده کاملا پلاستیکی شده و خبری از پارچه نیست و فقط قسمت روی پارچه است. بریم سراغ تفاوت‌ها. یه نمایشگر یا یه LCD خیلی کوچیک که این قسمت بالا قرار گرفته و دو سه تا اطلاعات کوچیک ما میتونیم ببینیم، مثل شارژ دستگاه، مثل اینکه روی چه مدیه و مثل ساعت. اینکه پشتش پارچه‌ای نیست برای اینکه این اسپیکر فقط برای طبیعتگردا طراحی شده خیلی طبیعیه. پارچه زودتر آسیب میبینه و وقتی از پلاستیک استفاده شده دوام و پایداری بیشتری داره. جنس گیره هم پلاستیکیه و دو تا سیلیکونی داره که ضخامتشون فرق داره. توی این قسمت داخلی قرار میدید، هم استحکاک ایجاد میکنه، هم سایز اینجا رو بسته به سایز دسته موتورسیکلت یا دوچرخه میتونید تنظیم بکنید. این اسپیکر رادیو هم هست. یه دکمه مود این بالا داره که میتونید مودا رو تغییر بدید و بزنید میره روی رادیو. این کنار و این کنار هم دو تا دکمه مجزا گذاشته برای اینکه میتونید موج رادیوتون رو تنظیم بکنید. البته برای آهنگ قبلی و بعدی هم میتونید استفاده بکنید، ولی خب برای رادیو. این کنار هم یه سری شیار خیلی بزرگ گذاشته که یه ظاهر اسپورتی به دستگاه بده. حالا که رادیو رو بهتون گفتم، بذارید این درپوش رو باز کنم و بقیه پورت‌ها قسمت پایینم بهتون بگم. یه پورت AUX که یعنی میتونید با سیم بهش وصل بشید و یه پورت عجیب و غریب رم میکرو SD میتونید وصل کنید بهش و از رو رم آهنگاتون رو پلی بکنید. یه جورایی تو قسمت پورتا از همه اسپیکرهای JBL کامل تره. AUX، رادیو، رم میکرو SD و بلوتوث. این اسپیکر باید در مقابل رطوبت و گرد و غبار مقاوم باشه و JBL استاندارد IP67 رو براش گذاشته. خب این از این نظرم دیگه خیالمون راحته و در مجموع باید بگم طراحی که نمره خیلی خوبی میگیره. تنها که میتونید به عنوان اسپیکر کوچیک که گیره داره استفاده بکنید، وزن سبکی داره، خوشگل اوکیه و گیره کاربردی روی دسته دوچرخه میتونید استفاده کنید. تعداد ورودیاش هم خیلی کامل هست. از نظر شارژ دهی شبیه کلیپ 4 نیست و نصف اون شارژ دهی داره. کلیپ 4 10 ساعت پلی تایم میشه، اما این 5 ساعته، عین JBL گوتیری. زمان شارژ شدنش هم 2 ساعت و نیمه. 2 ساعت و نیم طول میکشه شارژ کنید، بعد از اون فقط 5 ساعت استفاده بکنید، تازه با صدای کم. این نشون دهنده اینه که از نظر باتری خیلی ضعیف عمل کرده JBL، مخصوصا اینکه تو طبیعت قرار استفاده بشه و خب برق احتمال داره که نباشه، یعنی یه پاور بانک حتما باید همراهتون باشه. اما این نکته مثبتی نسبت به اون دو مدل داره
صدا که میتونید باهاش مکالمه بکنید. هم میکروفون داره، هم میتونید با دکمه پلی پاس تلفنی که بهش زنگ میخوره رو درست انسر بکنید و روی نمایشگر هم حتی میبینید که داره زنگ میخوره و وقتی که دارید دوچرخه سواری میکنید و با بلوتوث به گوشیتون وصل این اسپیکر، از این نظر خیالتون راحته، نیاز نیست درگیر جواب دادن گوشیتون بشید، با همین کارو میتونید در بیارید. این قابلیت مکالمه تو سری گو و سری کلیپ اصلا وجود نداره که نکته مثبتیه که به این سری اضافه شده. اما برسیم به بحث صدا و مقایسه با دو مدل دیگه. قدرت این اسپیکر 5 وات، قدرت اینم 5 وات، اما قدرت این 4 وات. از نظر بلندی صدا کلیپ 4 از همه بلندتره و این صداش به لحاظ ولوم خیلی شبیه گوه، اما از نظر کیفیت حتی از گو هم ضعیف‌تره. کلیپ 4 که با اختلاف قوی‌تره، کیفیت بهتری داره، صدا جذاب‌تره توش. گو تری هم باز از وین صدای بهتر و با کیفیت تری داره و بیشتر لذت میبرید. صدای این خیلی چنگی به دل آدم نمیزنه، مخصوصا اینکه اسم JBL هم روشه. دو تا مود اکولایزر ولی داره که میتونید دستی فعال کنید. با نگه داشتن دکمه پلی بین این دو تا تغییر حالت داره. اسم یکی از حالات بیسه و اسم یکی هم اسپورت. تو حالات اسپورت یه اتفاق عجیبی میفته. نه تنها بیس صدا حذف میشه، انگار کلا موزیک رو از بین میبره، موزیک رو میکشه بیرون و صدای خواننده رو شما میشنوید. انگار برای پادکست طراحی شده، ولی فکر نمی‌کنم خیلی منطقی باشه روی دوچرخه موقع ورزش کردن آدم پادکست گوش شده. شاید هم برای رادیو طراحی شده که در هر حال به نظرم JBL نتونسته از پس کار بر بیاد و اینجا خیلی اصلا این مدل رو من نیستم. اما تو حالت بیس و موزیک همه چیز سر جای خودشه، تفکیک صدای مناسبی داریم، صدا رو شما خوب میتونید بشنوید، ولی در مقایسه با اسم JBL و در مقایسه با دو تا اسپیکر دیگه که اینجا هست اصلا نمیتونه که ما رو راضی بکنه و خیلی عجیبه که این اتفاق افتاده. به صورت عادی با توجه به اینکه برای دوچرخه سواری و مثلا تو حرکته باید صدا یکم تیزتر باشه تا بهتر به گوش شما برسه، ولی این کارو حتی نتونسته بکنه و عجیبه. به نظر من هم کیفیتش پایینه، هم نتونسته صدا رو تیز بکنه که قوی‌تر شنیده بشه، مثلا صدای وکال پرتر باشه و در نهایت تو بخش کیفیت به نظرم ضعیف عمل کرده. رسیدیم به جنبنده هیلاتلی و باید بگم به نظرم JBL ما رو مجبور به خرید ویند 3 میکنه اگه اهل طبیعت و دوچرخه سواری و اینا هستیم. علتش اینه که JBL گو تری خیلی مناسب دسته چیز نیست طبیعتا. JBL کلیپ 4 هم همینطور نمیشه روی دسته وصلش کرد و در نهایت این گیره نکته اصلیه که خیلی مهم میشه. حالا اومده 3-4 تا آپشن هم اضافه کرده بهش، داشتن مکالمه، اینکه رم میخوره و اینکه قابلیت رادیو هم داره. آپشنای خوبیه، ولی در کنار این آپشنا چون کیفیت صدا خیلی بهتر نشده و بالا هم نرفته ولوم صدا و حجم صدا، اینکه 5 تومن قیمتش عجیب و غریبه. در واقع اگه دوچرخه سوار هستید قطعا این اسپیکر به دردتون میخوره، اما اگه دوچرخه سوار نیستید میتونید با هزینه کمتر اسپیکری رو بگیرید که همین صدا رو بهتون بده، یا بازم با هزینه کمتر اسپیکری رو بگیرید که حتی صدای بهتری بهتون میده و این اختلاف قیمتش هم قابل توجهه. این تقریبا 1/3 قیمت این مدل رو داره و این تقریبا نصف قیمت این مدل رو داره و اصلا ارزش خرید نداره که شما اهل دوچرخه سواری نیستید، اون ویژگی مکالمه یا حتی رم خوردن و رادیو هم براتون اهمیت نداره و برید سراغ خرید گزینه ویند 3. دمتون گرم ویدیو رو تا اینجا دیدید. امیدوارم به درد طبیعتگردا و ورزشکارا دوچرخه سوارا خورده باشه و یه راهنمایی خوب داشته باشن برای خرید یه اسپیکر که به کارشون بیاد.